های سلام، من محمد عایشه هستم، افسر اول ارشه کشتی امان. من از 4 سال پیش روی این کشتی هستم. هر 2-3 روز یک بار تا ساحل شنا می کنم تا بتونم موبایلم رو شارژ کنم و آب و غذا بخرم. لطفاً کمکم کنید. 4 سال گیر افتاده در سواحل مصر، متروک و تنها. کشتی برق ندارد، حرکت نمی کند، کثیف شده و در حال زنگ زدن است. در دوردست، صف منظم کشتی ها در حال عبور دیده می شود. زندگی اونجا روی کشتی تو چطوره؟ مثل اینکه توی یه سلول انفرادی باشی. گاهی موش یا پشه و مگس می‌بینی و شبا مثل قبره، نه صدایی شنیده میشه و نه چیزی دیده میشه. کشتی امان سال 2017 به دلیل نقض مقررات ایمنی و نداشتن گواهی نامه های لازم توقیف شد. از آنجا که ناخدای کشتی در ساحل بود، یک دادگاه مصری محمد را سرپرست قانونی آن معرفی کرد. او میگوید دستور را بدون اطلاع از معنای آن امضا کرده. گذرنامه‌اش را هم گرفتند و او کاملا گیر افتاده. 2 سال پیش مادرم را از دست دادم. به خاطر این کشتی لعنتی و نفرین شده دیگه هرگز من را نمیبینه. تنها چیزی که میخوام اینه که به خونه و پیش خانواده‌ام برگردم. رها کردن شناورها رو به افزایش است. بر اساس داده‌های سازمان بین‌المللی کار، در حال حاضر 250 شناور رها شده در جهان وجود دارد. با توجه به موانع حقوقی به نظر می‌رسد مالکان ترجیح می‌دهند کشتی‌ها و خدمه آنها را به حال خود رها کنند. مالکان کشتی میگویند نهایت تلاششان را کردند اما دستشان بسته است. به آنها گفته شده نمیتوانند قاضی را مجبور کنند که حکمش را عوض کند و هیچ کسی هم پیدا نشده که بخواهد جای محمد را در این کشتی بگیرد. اما ممکن است شرایط تغییر کند. کشتی به مزایده گذاشته شده و ممکن است محمد به زودی به خانه برگردد. وقتی ماجرا تموم شه میخواهید چه کار کنی؟ باز هم به دریا برمیگردی؟ بله، البته. من افسر اول ارشه هستم. وقتی این اتفاق میفته من یک قدم با ناخدا شدن فاصله داشتم. همانطور که گفتم من عاشق کارم هستم و خوب انجامش میدم. همکارای سابقم میتونن این رو تایید کنن. اما این کابوس، هنوز نمیفهمم چرا این بلا سر من آمد.